بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. یا فرجک چیگیانتان دی پروگرام پولالتخان کنی خدمتیانوک سلام عرض بد نتیوه هست با حضرت فاطمه زهرا فقه خطبه فدکیانو یاد پین که کسال ملز و فهتم بکلمت الاخلاص کنتن قریش پانیز مهاجرین انصار دی محفل پیاد خان کنیز دی زمان پیانوک اسلام پلایی چینیو مانیم بنا کنته سنگ کی کزس بکلمت الاخلاص لا اله الا الله زره پیغمبر خاتم فقه کا اسلامی که هنتس چیزو قبول بس ایمان کیونس فاها یفوه فهتم کنتس زز کی کزرین کی کزز زربانه هم بنا دیو کنایه این سینگ نکنتس مزز زرین ده کی کزز زربانه ایمان کیون زره مزز حضرت فاطمه زهرا فقه فهتم بکلمت الاخلاص کنتس کی که لا اله الا الله زر زز فی نفر من البیز الخماسی افراد متعددی در میان نفر زربانه اشخاص کتی در میان نفر زربانه منده زرین نتیس کتی که فی نفر من البیز الخماس اشخاص کتی در میان کنتسن کلمه لا اله الا الله زرزز ده نفر کن من البیز الخماس بیز جمع ابیزین ابیز کرپو زربت کرپو خماس جمع خمیسین یا خماس زرشین خطاو بین سمت با خطا نبسیاد کن له بیز ابیزی جمعین خماس خمیسی جمعین معنا پوین اردوم کن کرپو یاد کن خطان بین سمت با نبسیاد کن اشخاص کتی در میان یانوک کنته سن کلمه لا اله الا الله چه کزیس زربانه یم بنا دیانو کو مراد پو دی 20 पे که مراد پو ابیاز ردوم کر پو زربنا در واقع نو سنین کر پو زرین سنین پو ایمانی کا کر پو یاد کن الخماس زربنا افت درین آن دون لمازر سا پیغمبر به اسد چتنا مشرکین نو خصوصیت سام یاد پینده سوم یاد پینده چیک چیک پو انکار معاد یاد پین یعنی ایمان مت پینسیان نو خدای رحمزات من نسبت الله معاد یعنی شیء سندل سانچا من حساب کتاب من یاد متزره نیست سی شرک خلاصه کوینس خدا له شریک اومد پین دیو به ایمانی این دسنین کو نقص اون یاد پین دیو نو مقابل لسنین کار پوت خن کت یاد پین معاد کا ایمان خدای موحد حقیقی سومسونجو ودون الخماس سرقت میبکن مال حرام میزکن کنایان افادین خطان عدین مختان نبسیت کن زربانه بنا سنین کن ایمانی که کرپوسون سے خطان افاتی که گنسیت کن افراد کتی در میان یانو کنتسان چی وجو کی که لا اله الا الله زیست زربانه دیو چون چک توضیح تامد پاو ارگوشای دو این خلاصه پیغمبر اکرم فقه بعثت چتنا جزیره العرب یانو طایفه سومیت بین طایفه سبس کیمو پو مشرک یاد بین چیک چیک پو مشرک چیک چیک پو اهل کتاب یهود یاد بین خلاصه چی یاد بین جو خصوصا یهود لا تورات یان سور یاد بین آخر زمان پیغمبر چی یونچین و دیگه ایمان که عمر گوشین داره لیزا کوینس چی جو جزیره العربی که یون سویت بین ارد نمدن یهودین ادون مثلا جزیره العرب نباهر لزندگی یاد بینده مثلا فلسطین دونیانو ادن در فلسطین یا در اردن در خلاصه انولت خلاصه سومسون جوها لیزا کم جزیره العرب یانو یون سیاد بین پیغمبری که چیشو ایمان که می‌بینه یهود چیک چیک طایفه چیک چیک پوچینجو دین حنیفی که عمل بکن دین حنیف زربان حضرت ابراهیم علی نبینا و آله و علیه السلام پیروانیت بین پیروکارت بین مثل سوتخ بدرمانه پیغمبر خاتم فقه اپوچو پیغمبر خاتم فقه اپوچو مثل حضرت ابو طالب و حضرت عبدالمطلب سومسونجو دیون تا دی سلسله پو خلاصه دیل سلسله پو کلن حضرت ابراهیم علی نبینا و آله و علیه السلام فقه چوس پی پیروانی من پیروکاری من خلاصه چانه دیانو ده لیزا خوزریوت خلاصه ده نتیز زیارت یان ضربمتا اشهد انک کنت نورا فی الاصلاب الشامخه والارحام المطهره
لم تنجسك الجاهلیت بانجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. امام حسین زیارت پیانزر چندو ایمه گنگما جات سوین پیغمبر خاتم آن جاتر پوینده چه نور واحدین ها نا شاهد تنگ من تقصنا ینتی نطفه متحرات کن شامخ نلیگی خدایشیت عظیم این مد پی شکت پانیان منتقل چنچک سوما سونجو جلالت نا پاگین مد پی رحیم کنیا چی سونسیون منتقل سونسیون لذا پیغمبر خاتمی فیق پی اپوچون گنگما چین من دربانیان بنا حضرت ابراهیم علی نبینا و آله علیه السلام فیق پی دین چینجو پیروی من خلاصه لذا پیغمبر خاتمی فیق پیشتن روایات جو کسال ملوت خلاصه من لم یعرف آبائی الى عدنان فهو ناقص الایمان. اگر نام سنگا سوچگنی اپوچون عدنان سقپا کا تو چیجو ماشز کا تو ماشز نہ چیوت پندر بہت پالا کھو ایمان پو نقص اندریوت خلاصہ نی باوا اپوچون عدنان سقپا کا تو سو معرفت کا تو میت درے کھو ناقص الایمان اندرے. لذا دی سلسلہ پو چنگاز دی کے چیجو بیان بدے کنا قریش دے قریشی دی نسل پو نظر ابن کنانی نسلی شتنین پیغمبری سلسله نسب پو دی تغلینده محمد ابن عبدالله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن قسی ابن مرة یا مرة ابن كعب ابن لؤي ابن غالب ابن فهر ابن مالك ابن نذر ابن کنانا ابن خزیمه ابن مدرکه ابن الیاس ابن مذر ابن نزار ابن معد ابن عدنان. من لم يعرف آبائی الى عدنان فهو ناقص الایمان. لذا ناتس پیغمبری اپوچون آبا و اجدادی بارین مطالعات مروشین کرامت یاد کوئی مثلا زندگی نقل سونسیات کوئی زندگی عادی انسانی من بلکه موحد من دون نامه چی من جو موحد من. لذا ده قریش سادات نان قریش نان سید یانو امو خاص مطلق ودشین یارا کل سید گنگما سادات گنگما قریشین ولی قریشی گنگما سید من چه درباره من قریشی نسل پو نظر ابن کنانی کنا شخص سین نظر ابن کنانی لقب پو قریشی نظر ابن کنانی لقب پو چینجو قریشین چیه نظر ابن کنانی لقب پو قریش سون درباره قرشا عربی که زرشین متحد با چیه درباره من زمان جاهلیت یعنی جاهلیت باز دولا قبیله‌ای دنده پنجده زندگی قبیله‌ای پن قبیلی که چی بچه جو افتخار بچه قبیلی که چی جو کنتس مثلا قبیله کشیت دولچه خلاصه. لذا نظر ابن کنانه دی قبیله‌ای جنگ سا ختم بازدریاد. لذا خوز ده جب سرپا چیک چیک سق جمع بسه دسترخان چیک جمع بسه زند چوگت با خلاصه دی پیغمبر اپوچ اینها. لذا دی اپوچ نامه چی جو موحد من خلاصه نی شاهدی مثال پدیان یاد. لذا قریشی نان سیدی هم فرق ده. لذا امین لخلاصه عادت هم چسبوده حیز هم چسبوده قسم نیز متا قریشی آنه که تو متنا 50 سال سقما مت بکوا حیز تون چمن سوما سوجو تر المرأة الدم الى 50 الا القریشیه زریاد انین لعادت پو 50 سال سقپا تونچین باقی انین لفقط مگر قریشی که تو این نخواه 60 سال سقپا چی بچین جو حیزی کشک تونچه سین 60 سالی که نمیت پا یایسه چچا من داره دی قریشی پو آن نظر ابن کنانا که کوئی نسلی شیطن اینان او ده انین لخلاصه اگر سلسله نصب پو که تو عرض لبنا هاشمی که عرض لبنا او دونی عادت ماهیانه پو 60 سال سقپا چاوید پا ممکنین خلاصه ولی مال سعادت هم میان چمن ده مال سعادت هم میان کن کن حضرت هاشمی نسلیان اینیا. لذا دی جزیرة العرب یانو افراد کا تو یوت من حضرت فاطمه زهرا فی قزرت کنتس چی کا یعنی کلمه لا اله الا الله عزیز اشخاص کا تو درمیان یعنی ده اشخاص کن سنین کن کر پویت پین
وكون لي عفيف من دامن كن باغيت بها دي دامن كن باغيت بها اشخاص كن سين دربانيا بنا پیغمبر اکرم افشق به ایمان چون کن پو حضرت فاطمه حضرت خدیجه کبرا فقن مولا امیر المؤمنین دون مولا امیر المؤمنین باوانا پیغمبر اپو چونین منده دیگه مراد بدیو احتمال چیکیوت یعنی احتمال چیک ممکن ان سلمان و ابازر رو دیون اندوک پوید با خلاصا یعنی من البید الخيار یعنی خماز دربنا سو مثلا جو احتمال چیک پو حضرت ابو طالب تخص پو پیغمبر اپوچو مولا امیر المؤمنین باوا حضرت خدیجه کبرا و خود مولا امیر المؤمنین کرن دیونیش چی جو ایمان حقیقی سینگ ایمان چونسان دی نفر کنی در میانن و کنته سن که چی جو لا اله الا الله زر دیا دکنه کسال مولد اوده حالت پول چی جو بیان بنتیده اوده حالت پو پیغمبر بعثت چسنا دون لزز خلاصه چیک کنی داکت آمد بنتنا داکت آمده و کنتم علی شفا حفرت من النار کنتن حالت شرک یاد بین حالت مشرک یاد بین یاد پانی بنا جهنمی که کنتن لبس یاد بین و کنتم علی شفا حفرت من النار نار زبن جهنمی می که کنتن لبس یاد بین مذقت الشاربی و نهضت الطامع دو این قبیله‌ای دندوت بین جده اقتصاد مغز دون نازد اقتصاد بخوین چیوت بین در بانه هم بنا داکت نازد کمت بین مثلا دی قبیله از قبیله از چند رن مانی هم بنا کون خوب یوت بین خلاصه یعنی چیون سنگتان چیجو داکت تا اردون تا سات تا دی خطر یعنی دوک چایا لیزا ده کنتن جهنمی کھا کھوری کا لبس زور پہ کا دیا حالت پہ کا تو شین الگ جہنم ہے چندنی شرک کی حالت کہا مزقت الشاربی کنتن تونرش مزقت شین گلاسی تونچی تون من کھاگان شده دیول مزقت رد مزقت الشاربی تونکن کل کنتن گویا گلاس گان شی حساب چیت بین چوک لین تون من ینچه و نهضت الطامعی طمع بکن کنی فرصت چی خلاصه فرصت چی کت یونز سناره نو ده تمام بکن کن سال لیون سے داکتان سے توپ سے کوری چچا غارت بسه دیو زمان جاهلیت نوت بنده و قبصت العجلان می چیجو مزگوخ چیک چخشیک مثلا یاری نام پیانو چوک لنگاز کون ده شخصمو بسه دیو چوکلا چیجو دی چات چی کنته دیو چوکلا زندگی بینوت بین و موت الاقدام کان میسا کنتن سوسو تقصیت بین چانه دیو وده زمان جاهلیت یعنی یاد بکنی وده زندگی به حالت پولا بیان بسینده زندگی به خوف یعنی بچایا چند لا اطمینان مت با ای قبیله یونتا ای قبیله یونتا ای قبیله یون صداقت تنگتا دو فرنده و اذا بشر احدهم بالانثى فهو كظيم بومیکس که سوگذره کرنگ بومیکس که سوگذره خبر تامانی بونو کنیر دم نقبوشت با کله چیه کل کن چیه کلین کل به علت بچین و یتوارا من القوم من سوی ما بشر بی ایدرکه علی هون ام یدسه فی التراب بوموس که سوگذره که گا میگه خبر تامنا و ده جزیره العرب یا زمان جاهلیت یانو که کلنا خمال قصونس نردون پو نقپو چت پا سوب چت پا سونس نمیشیت نکو شورت پا کشرنا کس فکر بید پا آیا دیبومو پو میزر چکوره نریز جتوگ زنده جاکتوگا یا قابوریانو زنده کپتوگ زر بکس فکر بسنا دنیا تک شلبا زر چکوره جاک پا بچک دیبومو ناس چی بگجو سنته اکره چی بید پا بوموس کیا چی کابت با خلاص دیو چیه کابت بین هایز دی علت بدینده کوی اقتصاد بکنن داکی کرد بین داکی کرد پانی همونو خواه جنجور باشد بین بوچا جنجور اینده یم بود حل لسون سه چیجو سات اردون سه داکت از شما ینچین ولی بومی فطرت بکن عاطفه یاد عاطفه و عطوفه یاد پنه خواه جنگ بچمین اردون چمین داکا بچمین ده مبانی همونو خواه بوموس که سمان خود چی بچین درد پیا دی حساب بکنی فکر فودی طولت بین لیزا خواه بوموس که سوزر طور بنی چیت پا چوب چت پا کن ناراحت چت پا چیا minda tik tik kam son bu çek katos kes benim fosket sam sonju şu son askiya malçiga son seçicu dakatan se çomunyan dütogla kinti zindagi yotpin zindagi aramış cami'in du ferende cami'in amniyat nan adalet legi muhimin son sonju diu met pano khofi ki bachacu zindagi bacha kholasa amniyat son sonju iqtisad
کاروبار سومسون دو بہت چینجو مهم این خلاصه دیرو اشاره بنزرد دیوسو زندگی دونا باطنی حالت پو شرک و نفاق آنو یاد بین ظاهری انسان باید به زندگی هم قیامت بین چیه؟ انسان باید به زندگی قیامت بین چیه در بانی همونه ده زچت هونچان لیگی چیجو مثلا قسم چیز کن زد با قسم چیز کن توت با تشربون الطرق و تقطاتون الورق یا قید دزریاد کنتز کلشون توت بزریاد خلاصه و تشربون الطرق زربانا کلیوت پیشون کنتز توت بزریون ده سومسونجا کلیوت پیشون توت با دیو پیغمبر اکرم یونسندی اسلام است دیو واحد چی بچنجونگان یرانگا زندگی باید پی رویش پو پیغمبر سبچین وحی سبچین انسان لچوچمن سومسونجو لیدا کنتز کلشون تومت با کلشوده چو کل بنا اودیان میکروب اونچین تیارا چی دریاد ها وحی ازدرچین اسلام ازدرچین پیغمبر دی تعلیمات کنانچین ده کلشون بول ما بوز درچین یارا کلیوت بیشیانو بول با کراحت اندرچین چیه کراحت اندرچین دیان میکروب اونچین سومسین وین اونچین ها چیزا چین درچین اذیت چین ها دی پیام کن دی غیبی خبر کن تنکان کن چیجو داره نه ٹیکنالوجی حسابی که چیجو چی به جو میکروب زرد ده جو ٹھیک اینها ولی ٹیکنالوجی پیشرفت چابت دنیا 1400 سال پہلے پیغمبر اس خبر تن سے اسلامی دنیا کی تمنا خبر تن سے داره کاشف سونسن من خبر دنیا تن سے یاد پین لیزا ده چیزا چی مازو زر باید با تمام گما بیان بسه جو پیغمبری برکت کن دو اسلامی چین جو برکت کن لیزا ده چندلاس نوتیکا خالب ماتان ماجاق باید با مکرو اندریاد شیگیاد زچا شیگیاد و ده زچا یاد پیشویاد پیس نوت پیکا که ماتان ماجاق چسبو اسلامیز پیغمبریز اهل بیتیز مکرو اندریاد خلاصه چیه مکرو این که تو ماتان ماجاق نو دنگ میکروب چکین میکروب چانه انسان لمزیر اینده دیونیشید را خبر تنسه یا ده شخص بیده چک باید پیس نوتیان مازوز ریاد چک باید پیس نوتیان نو مازوز ریاد چک باید پیس نوتیان چیه ما کراحت این خلاصه کراحت بچین میکروب چین انسان لچیو موزیر زیر خلاصه لیزا گازان پو گازان پو مازوز ری چی بسیار دربانه مونه پیغمبری تعالیمین دیون گاما اگر نامیسان دی مثلا چیزو تشخیص کن که تو یاد نگاه دیم دا چندو تعالیم انبیایی تعالیم چینجو انبیایی داره دا چوگا تکنالوژی پیشرفت چانه دیو ٹھیک دوگ جو ماترو ٹھیک مندوگ زرده دو بات دون لان دی مثلا چیزو رعایت کن گاما یاد پین اسلام یانو خلاصه البته مسلمی نشیتیا لیزا ده پیغمبر اپو چونیز ابدا دیتو لازمی وات پین خلاصه کلشو میتون چا مثلا مولدار میزا چا مثلا کرتا ماشاءالله لیزا چیزا چی مازو در چسبو گاما دو فرد نده شا سومسون جوها نوری شا زور داریود خلاصه نوری شا چیجو نوری شا زاید پر گلبا این دارود روایات یانو بلای اورژن پو چیجو گلبا این خلاصه ها بالا این شابت اورژن پو چون مانان میوجات نان میوا زوز نه کروس زوزریاد لقبا کروس چیجو زن زوزریاد لقبا نه زچاس پو بهترین فوقن نزابت زره داره شاید کچی زرندوق لقبا نه مازا فوقن نزانه اسیدیتی اون زرندوق ده لقبا نه زخن لا اسیدیتی اون ما مستحب این لقبا نه زادیون گامی غیبی خبر تاسه لیزا اون ایران تکان کنگان ایران گاما اصل پو من ایران دنیا نا آخرت زندگی پو بهترین بس بوک سمنا وحی نا کنسرند پر باشین وحی نا کنسرند در بنا قرآن نا اهل بیت نا پیغمبر نا کنسرند دکس زندگی کا تو وزدس ناری نا ده زندگی پی هم باطن پو هم ظاهر پو اسکل یخموین دیا لذا دیت تعالیم و که تعالیم اسلام جو تعالیم پیغمبرین تشریبو دا ترقا کنتز کلشون تومت بین و تقطاتون القیده کنتز پاکستان ذات پین یا چنگمی لومان ذات پین ده انسان ده مدن ده شا کچا مازوز ریود ده شا بہترین پر روایات حسابی کا کباب چو سے زوز ریود مسکول بلکه چی بس زو سقس کباب چو سے زو خلاصه زمان جاهلیت چی بیت پجوها دیتسو بچجو مسکول بزاچه حیوان زندگی یا
رفت دنیات زندگی و ده رویش بکنی حیوان نتسوق زیاد بین خلاصه و تقطاتون القده کنتز یا پخسپزات بین یا چنگمی لومان کنتز چیجو زی آداب و دوک باید پیدی آداب و سنن شیطی اونو نکنتن دیوتک پاس سونسیاد بین اذلتن خاصین کنتن لیگی زلیل زسته که زندگی بیداد بین ده جامعه امنیت ملوس پر داکا نن سوسوی که زاد و خورد نن اردونچا سوما سونجو از ایکر دونچا سوما سونجو دی حالت بکنن چینجو زلیل حالت دینده دون مقابل امنیت دوستی محبت سامتک چیجو زندگی پو هم دیانوک چی چچه منظر بانه هم بونا دیانت روش چچین هم دنیا روش چچین اگر نام مثلا امنیت یادنا عدالت یادنا محبت یادنا ها و ده داکت هم باید بسادت جوری باید بسادت سوسی حقوق چینایی باید بسادت که تو نجو زمان جاهلیت این افا امات او قتل انقلبتم على عقابكم قرآن اس خبر تنسید البته دی خطاب پو پیغمبر زمان یاد کن کن لین خلاصا پیغمبر دنیا که اندر غالبا کنتن چیزو یان زمان جاهلیت که چاتین لغت چاتین زمان جاهلیت که لغت چاتین در چیزین وحی کلچمن کنتی حسابی کا ناتز انتخاب بچین ناتز خلیفہ فینچین ناز دور گل بسورت ناز دور نه وحی نکن فران چار گوشین پیغمبری چوسی که کتو نام سنگان یرز رغبت بنا اسلاما دوز وحی میفهمد چه خلاصه هر حالت یانو نیالنا دوگنا زنا تونگنا گنگما وحی نا چیجو کن سرن چیجو چیزو چی مازو زره بود پا گنگما روایات یا چیو جو بیان بسید چوس کولنا مالمول تون زره دران چوس کولنا چی بس تون زره من سنته ما تون زره داره دکتری سانتر مندو من سنته ما تون زره نام 1400 سال پهله معصومی زره سوما سونجو سنته تون مالا چی شدین لو زن سنته زاکراها دینده کنسر چی اونچین لیران زن سنته زن چی شدین لو چو سنته که تونه چیو باز هم ارجوما چی هتین سو ضرر دی آداب کن انشاءالله حداقل حلیت المتقین یعنی دی آداب و سنن کن اما چی بسیاد بیان بسیاد دیون ترجمه سونسیاد دیون نه اشنا چهار گوشین دیون نه انشاءالله مطالعات هم باید کوشش بار گوشین و تقطاتون القده کنتز چنگمی لومان یا پخسپان یا چوگه چیزو من مسکول با بلای ذات و ذات بین اذلتن خاصین کنتن لیگی زلیل نن سوم ها یا خوب باید باشن میت بین خلاصه چیا قبیله‌ای دنده بینده زندگی با قبیله‌ای یا ای قبیله تک تک دکتشان دی بیچارانی گردوهن یکچا دارن کتو ngati جامعان دی چولا کتو گا معاشرت یا زندگی یودن دو زمان جاهلیت زندگی تخافون ایتخطفکم الناس کنتا خوبیت بین تخطف زرده هنمد لیون سے ققص کربا تخطف زرچین هنمد لیون سے تخافون ایتخطفکم الناس کنتا خوبیت بین ای قبیله یون سے دینی نتخن لنگتی که چیزو داکا تنس کرد دی چولا زندگی یودن خلاصا من حولکم دوبشک مت بینتا امنیت چی منا مت بین دی چولا کنتا چیزو زندگی بینت بینزره و ده زمان جاهلیت پیر الله اشاره بین حضرت فاطمه زهرا پی خود کسال مولد فانقذکم دی گرفتارینا دی بی امنیتینا سوما سونجو دی حیوان زندگی شیطان کنتا نجات تن سے انسانیت زندگی نا وحی نا آشنا بکن پو فانقذکم الله خدا استحمزات کنتا دی شیطان نجات تن تبارک و تعالی دے بابرکت المعتزات پوز بمحمد صلی الله علیه و آله وسلم نی باوا پیغمبر خاتم محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلمی ذریعی کا سوما سوجو علم نن اخلاق نن کرم نن رحم نشاسگی دی پیغمبر پس کنتی کا چیزو ذریعی کا خدا استعمازات پس کنتا نجات تنس کنتا دیون گامر جیت ین کلی اگر لغت جو قهقرا لغس کنتا زمان جاهلیت رو لچید ان شاء الله وصلى الله على محمد وآله الطاهرين